سلام، امروز میخوایم با همدیگه پیش غذای خیلی خوشمزه مکزیکی درست کنیم. اسمش هست ناچوز. این مدلی که من درست میکنم کاملا گیاهیه. اگه دوست داشته باشین میتونید خودتون بهش گوشت و مرغ هم اضافه کنین. خیلی ساده است و خیلی خوشمزه. بریم که نشونتون بدم چجوری درست میکنیم. روشن میخواد تو همه مراحل به همون کمک کنه. مواد اولیه برای درست کردن ناچوز: چیپس تورتیاس، هالوپینو، اگه فلفل تندم دارید میتونید از اون استفاده کنید، گیشنیز، ریفراید بینز یا لوبیای مکزیکی، پنیر لازم دارید. من از مخلوط پنیر موتزارلا چدار استفاده میکنم، گوجه فرنگی، پیازچه و فلفل دلمه‌ای. خب درست کردنش خیلی ساده است. اول باید موادمون رو خورد بکنیم، بعد نشون میدم که چجوری اینا رو با هم اسمبلشون کنیم. پیازچه‌مون رو حلقه‌ای خورد میکنیم. فلفل دلمه‌ای هم هر چقدر که دوست دارید استفاده کنید. اگر ریزتر ببرید بهتره، ولی هر اندازه‌ای که خودتون دوست داشته باشین میتونید خوردشون کنید. گوجه فرنگی رو بعد داخلش رو در بیاریم که خیلی آب نندازه روی چیپسامون. گیشنیزم آخرش بهش اضافه میکنیم، ولی الان فقط یه ذره خوردش میکنیم. لازم نیست خیلی کوچیک بشه. فلفلمون هم یکم خوردش میکنیم. خیلی لازم نیست خوردش کنیم. خیلی نمیخوایم ریز بشه. خب الان موادمون همه رو بریدیم. ریفراید بینز رو باید روی گاز درستش بکنیم و بعد برمیگردیم و همه مواد رو هم دیگه اضافه میکنیم و میذاریمش توی فر. بریم. یه قابلمه یا مایع‌تابه کوچیک برداریم بذاریم روی گاز. لوبیا رو بریزیم توی قابلمه. یکم روغن زیتون بهش اضافه کنیم. غلظتش باید یکم کم باشه و رقیق باشه. اگه لازمه بهش یکم آب اضافه کنید و خوب هم بزنید. اگه از این پودرهای فاهیتا دارین میتونید یکم از پودر فاهیتا یا چیلی بهش بزنین، دل بخواهیه. درست کردنش خیلی ساده است. باید این مواد لایه لایه بچینیم. هر ظرفی که داشته باشید میتونید استفاده کنید. بعد بذاریمش توی فرم باید بذاریم دمای 350 درجه که گرم بشه. اگر از این کاغذهای شیرینی پزی هم دارین بذارین، اشکال نداره. مطمئن میشین که چیپساتون به ظرفتون نمیچسبه. خب اول چیپس رو بذار. قشنگ یه لایه یکم از این ریفراید بینز باید بزنیم، ولی خیلی نه که چیپسامون نرم نشه. همین در حد این که یه ذره روش باشه مزه بگیره کافیه. بیا بزن. من میگم دارم. خوبه؟ اینجا بزنیم.
خب حالا بقیه مواد رو باید بهش اضافه بکنیم. اگه که تون دوست ندارید میتونید یه قسمتاشو هالاپینو نزنید. اینو من بزنم. ما نصفش رو از این میزنیم. آره نصفش هم نمیزنیم. من دستم و آنش هم بزنیم. نه یواش باید بریزی که همه جاش باشه، خیلی هم نزنه. اگه دونه دونه بزنی بعد مطمئن میشه که همه چی همه جا میره. یه ذره الان پنیر. من بیشتر موتزارلا هست تو چیزه. آتی آره. سفیدا هم چدار هم موتزارلا سفید با چدار سفید با چدار زرد. کم بیشتر اینجوری. خب حالا یه لایه دیگه چیپس میریزیم. خب دوباره همین مراحل رو تکرار میکنی. یکم فلفل میزنیم و refried beans. خوبه ها؟ کجا یادم نرفت کجا رو خواستم توی این مرحله بزن. خب حالا فلفل ها رو بزن جدا جدا بزن که بفهمی چیکار میکنی. من زردش رو میزنم چون میخوایم همش همه رنگی داشته باشه. اگه چیز دیگه هم دوست داشته باشی میتونید روش بزنید، مثلا ذرت هم توش خیلی خوب میشه. ذرت نداریم؟ نه. حالا این یا این؟ خب از اون زیاد نمیخوایم بزنیم و بدم قشنگ این رو باید پخش کنی که همه جاش داشته باشه. اول بهش پنیر میزنیم و بعد هم سبزی. خب گیشنیزمونم نصفش الان میزنیم، نصفش هم بعدن که آماده شد برای تزیین روش. خب ناچوزمون آماده است. با روشا اومدیم که امتحانش بکنیم. فقط یه مشکل داریم روشا، اون تیکه‌ای که تند نبود نمیدونم کجا. فکر کنم اینجاست. دست من برقه. کریسپی. sour cream. دستم هم تو گواکامولی رفت. ایو یکم فقط. خب اینجا یه گواکاموله مکزیکی هم گذاشتم. درست کردنش خیلی آسونه. لینکش هم توی این دیسکریپشن پایین میتونید ببینید. با گواکاموله و این خامه ترش یا ساور کریم خیلی خوشمزه میشه. به عالی، خیلی خیلی خوشمزه. چطور بود؟ سیمنیفیک. سیمنیفیک یعنی چی دیگه؟ بگم تو فرانسوی بودیم.
یعنی خیلی خوبه سی مانیفیک؟ Magnificent. Ja. Säger magnifik? Ja. خب امیدوارم دستتو چیکار کنم؟ امیدوارم که این غذا رو درست کنید. خیلی خیلی خوشمزه است. پیش غذای خیلی خوشمزه ایه. همه مطمئن باشین که تو مهمونیاتون اینو دوست خواهند داشت. لایک و سابسکرایب یادتون نره. ویدیو رو با دوستان و فامیلتون شیر کنین. کامنت برامون بذارین. خیلی خوشحال میشیم. تا هفته بعد خداحافظ. Puss. اینجا تو باید